پدنامی دادار اهرمز درود میفرستم خدمت شما دوستان عزیز. امیر محمدی هستم، ملقب به عیار، دانشجوی کارشناسی ارشد فرهنگ و زبانهای باستانی ایران در دانشگاه علامه و همچنین رتبه 8 کنکور دکترای 404. جلسه سوم از آموزش خط میخی رو با هم دیگه پی میگیریم دوستان عزیز. جلسه قبل ما لغت کمبوجیه رو خوندیم و امروز همونطور که در بغل من میبینید با یک واژه جدید روبرو هستیم. اما برخلاف واژه‌های گذشته ما با اکثر نویسه های این واژه آشنایی داریم. ما نویسه ا رو میشناسیم، نویسه او رو میشناسیم، نویسه ر رو میشناسیم، نویسه در رو هم میشناسیم عزیزان. اینجا فقط ما 2 تا نویسه هست که دفعه اول داریم میبینیم، نویسه م و نویسه ز، که همونطور که میبینید ما شکل ظاهری نویسه های م و ز رو هم اینجا براتون داریم که این 2 تا رو عزیزان باید حفظ کنید. اینا براش ما رابطه‌ای پیدا نکردیم. البته خب شکل ساده ای هم داره و مخصوصا این واژه به شما کمک میکنه که به علت پرکاربردی این واژه برای همیشه شکل نویسه های م و ز رو در ذهن خودتون داشته باشید. خب میریم سر آوانویسی این واژه. همونطور که حتما خودتون حد زدید عزیزان، این واژه اهورامزدا هستش که شکل نوشتاریش هم بسیار شبیه با اون فرم ملفوظش. فقط یک نکته داره این واژه عزیزان و اون اینه که همونطور که احتمالا خودتونم بهش پی بردید اینجا ما ه نداریم در میان نویسه ها. نکته چیه دوستان؟ نکته اینه که هرگاه واژه ه قبل از او قرار بگیره در میان نویسه های ما ظاهر نمیشه، نوشته نمیشه عزیزان. یعنی هر وقت ما قبل از او ه داشته باشیم، مثل همین مثال که اهورامزدا هستش، ما ه رو نمی نویسیم به همین سادگی. و بهتون دروغ نگفتم اگر بگم این جلسه ما همینجا به پایان رسید. اونطور که خواهید دید عزیزان ما جلساتمون احتمالاً جلسه به جلسه کوتاه‌تر خواهد شد، چون نکات رو قبلا بهتون گفتیم و اکثر لغات دیگه 1 یا 2 نکته جزئی خواهند داشت. لطفاً این واژه رو هم که واژه بسیار پرکاربردی است، واژه اهورامزدا رو به خودتون سرمشق بدید، از روش بنویسید و واژگان قبلی رو هم که با هم دیگه یاد گرفتیم که دارای واوش بود و کمبوجیه، اون 2 تا رو هم تمرین کنید. باز هم هر موقع احساس راحتی کردید و احساس تسلط کردید با ما وارد جلسه بعد بشید. و در پایان این که لطفاً سابسکرایب، لایک و کامنت یادتون نره و ما رو حتما به دوستان علاقمند و ایرانگراتون معرفی کنید.